زنده است. مجبور شدم بپیچم از ایران، تو نور افکنای مرزی بدم فقط ایراش. حواست به من است همیشه اون لحظه لعنتی رو یادم نمیره، یارو پاسمو گرفت و گفت این آدم نمیشه. خنده منو بردم تا دم میله، یه ون تا یه جام برم با ون دیگه. خواهی مالا شعار میدادن این باید بمیره. یکی با هم عکس میلاخت و میگفت خواننده اینه. تو یه قهرمانی کلانتری 115 چی کار میکنی؟ نام اعزام داری تهران بزرگ مرام بود و آقا رضا داریم لایو میگیریم اقرار میکنی. حالا همه بگین سیب داری چه کار میکنی؟ 7 کیلو پرونده رو دستم بود، دست و پام دستم بود، هر دو پام قلبم بود. مقام ردیف اولی واسه بقیه بیان متهمین زیاد. حاجی بقیه کجان وقتی فقط 3 نفر موندن از قضیه ایران؟ پسر جان بیخیال برو وثیقه بیار، اینا بررسی میخواد خیلی تلخ سیدیات. من دارم میرم نماز تا بیام برو تهران بزرگ، میگم به ایلاد جمهور گیا که 1 میلیارد بیا اون وقت ایرادی بکن تازه بعد تحصیلات. اینجا دادگاه انقلاب بفرمایید آب خونک بگو بلابدم پایت رو با کنن. اینا نمیدونن که من با التماس غریبم، پس رسیدم به مرحله اعتماد به وکیلم. نوزو بالله میگفت و التماس پول میکرد، گفتم بهت مرخصیم اطلاعات خوب میدم. میخوان ریشت رو بزنن انفجار نوری نه، سیستمم که نگران اقتصاد سوریه. تحریک افکار دینی، حمایت از دراویش و شیطان پرستی، پنهان ترقی کردن جاسوس شیطان ترستی، تولید آثار انکار برانگیز. حس کردم کسی حواسش به من نیست، حس نفرتی که بکشم دجال و بشم شیر. غم اون روزم آسمون یزدانو به هم ریخ، چطوری بگم که همه ی حرفامو بفهمین؟ توی زندانیایی که میگم بین ما باش فرصتی نمونده باید بکنم سیر آفاق. همین پای تلفن یه ماشین منتظرمون، حرکت به سمت مرز با قلب منفجرمون. قاچاق برمون سر هر تپه منتظر پول، تکتیر اندازم نور افکن میندازم به سمتمون. تق ما تو تنک سگا سوسه میکشن، هم سفرمون با سر تو سنگ خونو میچشن. فقط نگاهداری از اون دور معلومه، تو جاده ای که تردد شب و روز ممنوعه. پر برف تشنه بودیم سوز تو جونمون، افتادم تو سرما بیهوش رو دوش دوست. گم شده بودیم تو منطقه ممنوعه، پیاب بودم که یکی عربده زدستومه. 10 روز تو کثافت و جهنم بودیم، تو این فکر همراه میرفتم بغلم رو مین. به روزایی که نمیشه وطنم و دید، خدا دوباره از فلفای هرزم و چید. Airdrop is coming. Sério, cara, quero ver. E não, cara, choro.